چرا اینقدر وحشی میگردد که چنین بی‌رحم میشود؟ عقلم نمیگیرد. در این دیار چنین کارها نبود. این به خاطری چی؟ که ها میکنند؟ قاچاقبران آرامی را میخواهند. آنهایی که از خون و ظلمت سیر نمیشوند، انسانگری و محبت را فراموش کردند. آنهایی که به همه کارهای حرام دست میزنند. مقال خلقی است. اجل سگ که رسید در دیوار مسجد میشاشد. نمیدانند که این دیار گذشتگان نجیب داشته است. این دیار است که افلاسی را از خاکش تازه کرده میپرتاید. یک طرح کشیده است. در هر لحظه مساعد آنها میخواهند که سر بردارند. نفرانی هستند که میخواهند در سرمایهشون سرمایه و در اعتبارشون اعتبار جمع کنند. مثل همین لوکتکی که حاضر جان داد. این فیلمنامه همین خیلی نوشته شده است. یکی میمرد و به جای او دیگری پیدا میشود. شکر که آنها موفق نشدند و هرگز موفق نخواهند شد. فدایی چرا موفق نشد؟ با فکرم از بیهنریش. بعدا ما هم زود خبردار شدیم. برای همین موفق نشد. آقای ماریو، شما اوید این حادثه چی میگویید؟ بسیار سخنها دارم. میدانم که این حادثه به دشمنی نسبت یهودی و یا واقعا ای فرخ از دست این کار نآمد. همه این نقشه ها را برباد دادی. کبوتر فرخ کجا شو را یافت؟ در راه سردار حاضر میرسد. کنی اینجا بیاید بینم کنی چی افسانه میبافد. از پدر و پدر بزرگم میراثی دوستداری همین دیار مانده است. زبان، دین و آیین چیزی که نباشد. این دیار سالهای زیاد نمونه است برای جهانیان بهر عبرت در مسائل متحدی. من فخر میکنم که شرمندگی را بین. احمق فخر میکرده است. در حضور شما قوه‌های امنیتی را یک بار دیگر تشکر میگویم. باز یک بار دیگر مطمئنم که باید میمرد. این آدم باید میمرد. دیگر چنین فرصتی مناسب نمیشود. رفیقان، در آخر همین را گفتنیم که اگر این جنایت به وقوع می آمد برای وطنمان فلاکت وزنی رخ میداد. میدانید که حاضر بحثمان چی میشود؟ اینها وطن را دوست نمیدارند، دموکراسی را نمیخواهند، خلق را حقیر میدانند. اما آنها هم میدانند که با این اعمالشان غنیمت زیادی به دست میآورند. محک اساسی منطقه همین جاست. مردمش تازه و قلبهایشان صاف است. آنها به مثل کنه خود را جا کردند و خون وطن را میمکند. اگر تا این تخم کنه را از بین نبریم این اعمالشان دوام خواهد یافت. حجت شهر دادن هم نیست، همه چی آشکار است. ما چقدر جنگ داخلی کنیم آنها همان قدر براحتند. رفیق سردار همین قدر بس. بازپرسی ها تا آخر دوام میکند. تشکر. با شما هم تشکر. شما سخنرانی سردار شعبه امنیت نجیب یلمز را شنیدید. حاضر باشد به استودیوی مرکزی برمیگردیم. تشکر رانا. بله آقای هلدون، شما این حادثه رو چه شرح میدهید؟ جای شرح دادن نیست. همه چیز به مثل روز روشن است. از موفقیت پلیس حرف میزنند. کدام موفقیت؟ پیش روی سوی قصد رو گرفتند. اما کسی نمیگوید که برای چی این سوی قصد به نقشه گرفته شده است. کسی نمیگوید که برای چی و کی سبب شد که قصد کشتنی هموطنی یهودیمان کردند. امنیت گویا کسی را که سوی قصد داشت دستگیر کرد و با همین کارش را انجام داد. هیچ عقلم نمیگیرد که چرا بمب در ماشین سوی قصد چی کفید؟ و فکر شما؟ البته این بعد از سخنرانی سروزیر صورت گرفت. روی راست بعضی از هموطنهایمان را در خطر گذاشت. در کشور بدبینی یهودی ها را به پا خیزاند. همه هر جای غوغا میبردارند. امنیت وطن را زیر خطر گذاشتند. کسی پسی پرده بهانه پنهان نشود. امنیت هم. بعضی از سیاستمداران خارجی نیز سخنرانی سروزیر رو خوب نمیحسابند.
همه این برای برگزاری انتخابات است. فتح دواس گفته وسوسه انداختند. حاضر صندوق بین المللی پول در حرکت است. با این رفتار دولت رانی قصابخانه را اداره کردن نمی شود. از آینده بسیار نگرانم. کوشش های 100 ساله ها در یک از حد گذران. آدم را از مرگ نجادی هم باز گناهکارت میکنند. میخواهم زدن تلویزیون را میده کنم. گناه تلویزیون چیست که تو رو زده شکستنی هستی؟ دیگرش فریب میکنند. همه را بین هم میشورانند. اعتبار کشور را دو تین میکنند. بس بودگی سفسطه فروشی از برای خدا. بس بودگی. جورا جون. یکی دولت است. جورا جون. ایسان کمی راحت میکند. اما مجبور نمشو گرفتم. گران افتید. رفته تلویزیون خودت را پرتو. با مال مردم چی کار داری؟ از تجربه خودم میگویم. از تجربه خودم. سردارم اجازه دهید پرتایم. یک تلویزیون نوی دیگر میگیرم. والله سر دهید اجازه دهید پرتایم. مالش. من سخنم رو گفتم. مادامی که شکستنی هستی پس تلویزیون نو میخری. اندازه 100 پلازما. قبل مرد یک. مالش فهمیدم. من شاهدم سردارم. ما شاهدم. شاهدم سردار. نه نمیپرتایم. چی شد جورا جون؟ میپرتایم گفتی اندازه 107. راستی پرتافتن آسان. حتی نوش را هم میخرم لیکن همین مبلغ باغچه فاتح کمی مشکل شده است. انا همین خیل. در این وقت جوان مرد هم بودجه دارد شیر بچه هم. در جایش من. مرحمت آقای فرخ. ژنده پشت را کردن نتوانست. نو انگشتا در غضب است. کبوتر یکی از نفرهایمان پاره پاره شد. مگر من هم به غضب نآیم؟ آقا در این کار ما عیبی نداریم. تماما عیبی ما نیست. بهانه شنیدن نمیخواهم. این کار باید میشد فرخ. آخر سردار جزای این ناعهده برایت را جبران میکنی. همه مالهایت را از دستت میگیرم. جناب کمی ترحم کنید. فرخ تو را از کوچه یافتم. نان و آب دادم، کلان کردم. از پشت تو همه تشکیلات در خطر است. میدونی که از جهت مادی چقدر به من ضرر رساندی. اینقدر کاغذهایم بیهوده رفت. با همه اینها تماشابین شوم مگر؟ سردار کلش کمال به پلیس خبر داده است. این عیبی کیست؟ با زیر دستانت سخنت نمیگذرد. این ضعیفی توست. اکنون چی چیزی که داری از آنی من است. حتی سری در بالای کتفت بوده هم. شما نفهمیدید سردار. کلش کمال نقشه های ما را برباد داد. با شما بر این کارمندانی که با سخنهایشان صادقند کار کردن ذوق دارد. هرچند که زمانی دشوار است. با تو حساب من برابر نشده است کلیشی احمق. کسی که به بالا توف میکند البته بر روی خودش میافتد. یک روز در آتش خودت خواهی سوخت. مرا عادت همین است سرکمی سریگید. سوخته باز از خاکستر تولد میشوم. هم میسوزم هم میسوزانم. کاغذ کفالت را گرفتی؟ اکنون دفع شو. اما فراموش نکن که در کمترین جنایت مهمان دائمی ما میشوی. های سردار، در این دنیا همه امان مهمانه. راست گفتی. اما میپرسن که با صاحب خانه رابطه چگونه بود؟ گم شو.
برای استراحت روزی خوب است. مزه آزادی را چشیدن چی گوارا است. شما اینجا کاغذ ها را تگرو کردن گیرید. در دیوارهای محبس با توفان چند آمد را نویسم کالون کالون. بیچاره پلیسک ها، وای بر حال شما. آزادی، من آزادم. کارش رو بینه مجبور میکند که او را دشنام دهی. اینقدر بی‌حیا و خودپسند. صبر کن دستم، نوبتی سرودخانه ما هم میرسد، لیکن وی آن وقت در مردخانه خواهد بود. انشالله جورا جان، انشالله. رفتیم. زبانت خیلی دراز شده است. فکر نکن که زبانت از خودت است. آن را بریده به نزد سگ‌ها میپرتایم تا تمام شدن کارها تو را نبینم. اجازت دهید و یک امکانیت دیگر دهید. مرحمت میتوانید برایید. با اجازت شما سردار. آقای فروخ، نو انگشته از قهر چنین گفت. پروا نکنید، همین که قهرش پس شد باز مثل پیشتر میگردد. کلش بی‌ناموس، کلش خواهین. تا او را نکشم آرام نمیشوم. کجاست این پلید؟ اگر با پلیس ها گفته باشد پس در آزادی است. میابمش، حتما میابم. حسابم را با او برابر میکنم. من باید کاری خیری را ببینم، باز او هم مانع کار نشود، مبادا با پلیس خبر ندهد. شد، تو رفته این کار را حل کن. از کلش که خبر یافتی به من بگو. چند وقت شد که از لوبیا پلاوگویی زبانم موی برآورد. حاضر اپاتان با لوبیا پلاوی بهترین شکم ما را سر میکند. سردارم، من هم با مثل گور گرسنه ماندم. من هم جورا جان. رعنای ملیکه هم همینجاست. ملیکه؟ بله، چه زیباست. خدا چی که داده باشد نوش جان میکنیم. راه گردید. بیا میخوریم. السلام علیکم. اهل بیت. چخیر شما نوبانو سلطان؟ آقا الپرین شما چخیر؟ سلام شما دیگید. آفرین، میبینم که تو را تنها نمیگذارم. بله تنها نمیگذارم. البته تنها نمیگذاریم. حالا به ما لازم است. انسان به انسان لازم است. جسارت نباشد نمیشود. تو چه حال داری مندوک؟ خوبم رعناک خانم، خوبم. خبرهای فرهنگی چه خیلی است؟ خوب. امروزها روزهای فرهنگی است. افا جان چه حال داره؟ خوش آمدید. مرحمت گذارید. من خوراک رو میارم. قربانو تو نزد من بیار. میشه دستم. بیا. الپرین تو چی خیلیه؟ خوبم اکای ممدوک. خوریشی دوست داشته من. سردارم چی؟ تو ملکه، تو در میانمان آدمی نه. یک چیز رو باید بدانی. دادا باز همون چیزها رو نقل میکنید؟ البته دخترم. ایست دخترم، ما نقل نکنم. گپ زن. مادای اولی نجیبیزم. لوبیا شوربا رو از چکش جدا نمیکنیم و حتی پیشنهاد نمیکنیم. بسیار خوب. مرحمت. با اشتهای تام. نوش جان. این چیست؟ سردارم، آب از خورد و نان از کلان. کنی مرحمت کنید. زنک
لوبیا پالوی میدونسته من دیگر است این چیست این؟ نام این خوراک لازانیا. لازانیا خودش چی؟ محل در ترابزون. مکارونی عادی در تفدون میپزند. مالیکا پخته است. سردارم لازانیا خوراک کارادنیز است و یکی از خوراک‌های لذیذترین مشهور. لازانیا این یک نوع خوراک ایتالیایی است. هرچی هم باشد میخوریم. به این هم مثل گرسنه نمیخوریم. میخوریم. یک مزهش رو چشید بعد انگشتانتان رو میلیسید. دیگر همچی علاج در خانه تبادلات شده است. نقشه ما با فکرم با بهار دیگر ماند. کلش کمال خورسندم که آزادی. تشکر فیفی. آنها نمیدانند که روبا هم و از اوتای همه کار میبرایم. حاضر تو استراحت میخواهی؟ از محبس برآمدم. استراحت میخواهم. البته التفاتت را میپذیرم. پروا نکن. بسیار کسان آمدنت را انتظارند. مرحمت گذر. طاقتم طاق شد. مرحمت جناب. با خدا خودم را بی سلاح چون کودکی بی بازیچه حس میکنم. در آنجا شما را عذاب ندادند جناب؟ چه؟ کی غیرت دارد که مرا عذاب بگیرد؟ مرا کلش میگویند. با خدا پاره میکنم. روید شما هم استراحت بکنید. خوب شده است جناب. زاغ بدام افتید. زود می آیم فیفی. برای شکستن قفس و پرکندن آن زاغ می آیم. چیزی را آشکار نکنید. حاضر از هیچ چیز خبر ندارد. تیار شوید می رویم. کجا می رویم؟ به شکار می براییم. به شکار خوک می رویم. به هیچ کس رحم په نشود. جورا جون این چی خودش؟ خیر چه خیل شده است؟ به شما معقول شد؟ خیلی بامزه است. دست درد رو نبیند. ملیکا به من هم یاد ده. برای کودک ها دیگرگونی می شود. اولی جناب بچه اولی جناب. اکای نجیب به شما معقول شد؟ میگویم که کمی دیگر خیلتر شاهانه والله با من هم معقول شده. جورا جون بابایم دویمو میگفت که علفی رو که بوز نداند یا سرش رو به درد میارد یا دندونش رو میشکند. جورا جون من در 4 سالگیم صابون‌های جموشایی رو خورده بودم. مزه‌اش از این بهتر بود. نپرس دوستم. روغنش هم به مثل روغن ماشین. بله. شما در اونجا چی اینقدر میش دارید؟ میگویم که در حیاتم چنین کازانیای با مزه نخوردم. تعریف دارم. در دهان آدم لازانیا. زنک نباشد و یکیت کمی دیگر گذارید باز چشم نکند. مادامی که اینقدر میخواهد. من میگذارم. مادامی که فرید است خورد بسیاری. وایشتی تو. باش شود. سردار شما مرا کشتنید. حیف آرد حیف روغن. کشکی که راست هم اینجا می بود. راست میگوید اپا. اپای حلیمه هم اینجا می بود.
اگر خوراکت را خورده تمام کرده باشی راست به اتاقت. دیر نشده درسایت را تیار کن. مایلش داده. من چای را بیارم. در 40 سال یک جای نشسته ایم. با شیرینی صحبت را شیرین کنیم. خیریت آمدی. آفرین، دستت وزنین بوده است. آیسته تر خانم، آیونم آیسته. ببخشید، دست کمی وزنین است. خیری کجاستی؟ خیری پنهان باشی به بیرون برا. خیری تو در همین جایی. خیری تو در همین جایی. این کبوتر حتما دام گذاشته است. خیری داد نزن. انا آمدم. تنها آمدی؟ گوش کن، فکری بازی کردن رو هرگز مکن. فرخ ما رو فروخت، لیکن تو دیگر هستی. فکر میکنم نمیفروشی. البته تا امروز کسی را نفروختم. پول و شناسنامه خواستت را آوردم. این بچه های تو از اوده کار نمی برایند. از دستشان تنها همین کار می آید. فروختن ما را جبران باید کنی کلش. آقای فرخ، هر کار حسابی دارد. خیلی حساب من برابر شد. لیکن تو توپ رو به دروازه خودت زدی. داور هم هشتک کشید. اکنون وقتهای ایلاوگی را استفاده میبریم. سخنی آخران داری؟ چند سال قبل وقتی تجارت سلاح از تو نصیحتی شنیده بودم. میخواهی به تو بگویم؟ چی بوده است؟ با گرگان آشنایی کن، اما تبرد را هرگز نپرتا. چندین سال آشنایی داشتیم فرخ. مرا تا حال نشناختی مگر؟ من به تابوت هم بی سلاح نمی درایم. میدانستم که به مثل تو موش‌های پیدا شدنشان ممکن است. مرحمت، شما روید. به کجا می روید یک بینی؟ نزدیک نشو. نزدیک نشو. می پرانم. شد، فرمودم رو ده، ما می روم. یک طرف است کبوتر، باز مغزی تو را پاش ندهم. چیزی خواسته در همین سونکه. ای خدا، خدا شگفت، باز با من دام انداختید با نام کبوتر. سرده، سلاحت رو پرتا افلاس حرام. سرده میگویم. یک طرف است کبوتر، یک طرف. زودتر جنوب کلش را نجات دادن در کار. زودتر سلاحت رو پرتا گفتم. هرچی
سرده گفتم. همه تا رو میکشم. حساب این رو همه تا میدهید. نامرد گریخت. میرویم. جناب با شما چی شد؟ زخمی شدید؟ از پسم زدن. درد میکنه. مرحمت. در رو کشم. مرحمت بروید. رفتیم. آقای فرخ گریختند. مانید رود. از یک ماه زیاد نمیزید. آقای فرخ، همه مشتری ها گریختند. آبروی امرو ریزاندی. گپی بیهوده مگو. گویا که آبرو داشته باشی. اطراف چی فکر میکند؟ کی بودنت را همه میداند. گپ بین خودمان جره جان، گویا که در شکمم سنگ باشد. شب بخیر سردارم. شب بخیر بچه، شب بخیر. ملیکه، دخترم باز بیا. انشالله. افسوس که فرصت نشد، وگرنه به شما چای سیبی تیار میکردم. نه ما غذای لذیذ ملیکه پخته را خوردیم. مراتب دیگر بالو بیا پلاو مرحمت کنید. التفاتی ما با شما میشود. موکو بیموشی؟ جورا جان تو دخترها رو میبری. منش من کاریو چیل دارم. رفتم در کار. شب بخیر. چیلاش دخترها سوار شوید. شب بخیر. شبتون بخیر. شب بخیر. اوه خیریت که یک بار به فلاکت گذشت. شکر صد شکر. چه اپای ملیکه اینقدر زیبا بوده است. به خدا که زیبا، ستاره‌اش گرم، به هنر. در این وقت این خیلش رو نمی‌یابی. سرهنر بودنش بحث نمی شود، بلکه قسمت آخرش بحث می شود. توبه درو کسی به تو معقول نمی شود. درو بیا گذر درون گذر. مرحمت سلطانم. در رو کشویم. شاید شما سخنهای خودتون رو دارید. قهوه نوشیدن میخواهی؟ حاضر؟ خودت میپذی؟ البته. نه لازم نیست. نه خود که معقولت نشد. از وطن که دور بودم خوراکای ملی رو فراموش کردم. یعنی نمیایی؟ نه باید روم. میخواهم تا خانه دویده روم. با همین طرز خوراک هم حل میشود. یکون چیز گفتنی بودی؟ این ملیکه فرخ نیست؟ اینها خیلی صمیمی‌اند. دختر رو نگر. قریب که با دهان یکیت می‌دراید. پگاه اگر وقتت می بود شاید قهوه می نوشیدیم. تو نمیخواهی؟ چی خیل؟ یعنی یکون چیزی گفتن نمیخواهی؟ نه پگاه قهوه می نوشیم البته اگر خواهی. میشود چرا نمیشود؟ من برای گرفتن فاتح میروم و بعد در یکونجا میشینیم. خب؟ مایلش. شب بخیر. شب بخیر. انا اکنون وقتی قصاصگیری فرخ و کبوتر رسید.
بله ایگید در دست بمب گرفته گشتن خیلی خطرناک است. کیست آنجا؟ شکر که بمب در دستش کفید و یا شاید نفری آن را به آنجا گذاشته بود. تو چی هم بگویی؟ بردار دستانت را، بردار! آرام شو، من دوستی تو هم. سلاحت را فرار. خاموش است، چه خیل دوست. بردار دستانت را میگویم، بردار تا ببینم. بیا، بسیار خوب. اگر سلاحت را فراری دوست بودنمون معلوم می شود. مرحبا جونکم. تشکر. من هم آمده خودم رو در اینجا جوخ کردم. از آقای سوها شهر می دارم. خواطر نشو، پدرم در انقره هستند، یک دو روز پس می آیند. خدایا توبه، در این ساعت کی باشد؟ شاید یگید؟ شاید ممدوک باشد. دیگر یک چیز نمیخواد. خواهیم خیری موش بچه، تو در اینجا چی گم کردی؟ مغازه ها محکم بود. فکر کردم که از اینجا چرمغز میوبم. گذر، راه گرد، بدرون راه گرد گفتم. خیری دیوانگی نکن، حتما دستگیر میگردی. سلاحت رو پرتو. من هم از ذوق زیاد نآمدم، تو رو دوست هم نمیدارم، لیکن چاره آخرینم توی. رانو کی آمد؟ یگید؟ نه یگید نبوده است. یک شناسی دیرین هم. اکنون سلاحت را پرتو گپ زنیم. گپ زن. چی میخواهی؟ ها؟ از من چی میخواهی؟ خودت را کامل میپنداری، در اصل نامکملی. دیر باز تو را میآموزم. جوانی، شیر دیلی، از همه مهم جسوری، اما تنهایی. مگر تو نمیدانی که شیرها تنها میگردند؟ کنی گپ زن؟ تنها بودن چی بدی دارد؟ آنقدر بد نیست. فقط همین را میگویم که هرگاه که آنها خواستند تو را کشته به اخلاق تو دم پرتویند. پس چرا تا امروز نکشتند؟ ممکن حالا فرما نشده است. این را آیا فکر کردی؟ به هر حال برای هر دویمان خوب است. باید گویم که فرصت را از دست نده. فرصت زیستن را. گپ زن زودتر. اینقدر به مانند سوداگران گپ فروشی مکن. بگو از من چی میخواهی؟ حالا در اولی راهی. برای تو امتیازی رفتن تا به آخری راه را میدیم. تو را قهرمانی حقیقی کرده میتوانم. شما کی هستید؟ یکی از دوستداران وطن. راگرد. رانو چی شد؟ بزر. نترس ملیکا، این احمق گویا که بازی دارد. خاموش شو رانو، حاضر به سرت میپرونم، بازی رو میبینی. خواهیم چی شد؟ با اون آدم هایی که امید بسته بود دستی روی گرداندن، تو رو مثل پولی مایده استفاده بردند، فهمیدی؟ همش از پشت فرخ دوستاری او. نامرد مرا فروخت. خدا، تو باز از کجا پیدا شدی؟ ها خیری؟ تیری دایی دو کس را زخمی میکند. نجوم بید، به خدا میپرانم، هر جاتون رو میکشم. تو از جایت نجوم. تو خودت را باز بروس لی گمان کرده کراته هم میکنی ها؟ اوه وای گردنم. نجوم بید، به یک دیگر نزدیکی سید. ملکه این چه ضربه بود؟ این رو تو از کجا یاد گرفتی؟ کوچه های آمریکا خطرناک. بین خود نلقید، به خودو میپرونم.
خب لیکن به من چی؟ ها؟ همه این به من چی دخل دارد؟ هر دوی ما خوب میدونیم که گفته هایم را قبول داری. در این پرونده چیست میدونی؟ پرونده توقفگاه؟ نقشه های آینده نفرانی که از پیشان هستی. اگر خواهی به معلومات تأمینت میکنم، نگاه و بینت میکنم، بعد خواهشمان را اجرا میکنی. مادامی که خودتان این کار را میدانید، چرا خود اجرا نمیکنید؟ چرا من میکردم؟ ها؟ چرا من؟ زیرا تو نفری بهترینی هستی از میان انتخاب شدگان. ما دیدیم که تو با چی کارها قادری. من تنها عمل میکنم. در عکس یکی از وطن دوستداران است که باید به نزدیکی کشته شود و گناه را به سر دینداران بار میکنند. خودتان رفته پیشگیری کنید، با پروکورور و پلیس خودتان خبر دهید. این کارها با این اصول نمی شود. این را خودت خوب میدانی. راه دیگر نیست. حاضر تو باید ما را دستگیری کنی. اگر پیشنهادمان را قبول نداشته باشی، اختیارت. احمق نامرد، این عملت بی‌جزا نمیماند. اینم حال رو ببین، آمدنم رو درست نشده است و یکی میدوزد دیگری گرفگون میگیرد. ما با این عادت کردیم، تو هم عادت میکنی. کنی یک دقیقه خاموش شوید. نامرد، بی حیا. رانا، دریا داری؟ باری مرا در اتاق نسخه برداری محکم کرده بودی. همه مرا مسخره میکردند. انا اکنون نوبت من. رعنای بازینگر، رعنای مسخره باز. پدر این دختر اگر شناسنامه پول را می آورد این کارها نمیشد. من نزد شما نمی آمدم. انا اکنون نیاورد و بیند. همین که گیرم در این جایها دیگر مرا نمی بینید. به این همین جایها با دلم زده است. کجا شدی میگویم؟ گپ زن! خدایا این کی بود؟ سلام علیکم. سلام. سلام سرکمیسر. سلام بچه ها. جورا جان چی کاری فوریه داشتی که در سحری بر وقت مرا فریاد کردی؟ بیا با درون درایم دوستم، با تو یک گپی ضروری دارم. مقصدت رو قریب که فهمیدم. رفتیم. دوستم، به هر راهی که نباشد شخصیت این آدم را معلوم کن. جورا جان گفتنم شرط نیست. من این آدم را میشناسم. خوش، کی بود است این آدم؟ این شخص رئیس ناحیه است. چگونه انسان است معلومات داری؟ جورا جان چرا در این سحر از چنین سوالو آغاز کردی؟ کنی گپ زن، چی کار داری با این آدم؟ اگر دانی گپ زن دوستم، گپ زن، خواهش میکنم. این بسیار مهم است. آدمی خوب است، موفق است، اطرافیان احترامش دارند. در انتخابات آینده نیز موفق میگردد. گوش کن جورا جان، من هم به این اندازه معلومات داده میتوانم. ما فکر کردیم که تو مثل جیمز باند از همه چیز باخبری. جورا جان، در ناحیه این آدم ریشدار و بیریش، روی مالپوش و بیرومال همه با مثل گل زندگی میکنند. چه خیلی که گفتم شخصی درست و عدالت پیشه است. یک وقت آنجا مکانی فتنه و فسق و فجور بود. پلیس با محله ها در آمده نمیتوانست. حاضر نیمی شب میتوانید با حضور سر و گشت نمایی. با مردم محبت و انسانگری را آموزانده است. یعنی آدمی خوب است.
ба сару либос инсонҳоро ҷудо накарда баҳри мардум хизмат мекунад. курсҳо ташкил намуд, ҷойҳои корӣ ташкил кард. хулоси гап ошиқи миллат аст. ягон душмане дошта бошад аз гурӯҳҳои террористӣ ва ё ифротӣ ҷо муаммо зиёд аст. ҷураҷон, ба чунин одамҳо ғайри шайтон ки душман мешавад? гӯш кун, ягон хабари ба даст овардаи чӣ? не охир, ҷое ки ту бошӣ мо ҷасорат намекунем. охир ту Джеймс Бонд ҳастӣ ку. о, мемду ин рафиқи дар барат буда кист? ба егити мо хеле монанд аст. сардорам худи худаш аст. худоё худо, ё соати ман ақиб мондааст ва ё ҳоло ман хобам. сардорам, ин тар нагӯед. андаке кор доштам, барои ҳамин омадам. туро ҳама вақт чунин дидан мехоҳам. медонӣ ки ин кори мо аз 8 то 5 нест. барори кор. барори кор. марҳамат раис. саломат бошед. салом алейкум раис. салом. салом. салом муҳтарам сардор. шуморо меҳмони олиқадр интизор аст. оғои Осим кадом меҳмон? пешҳам омада буд, мешиносед. боз ҳамон масъала. бо он одамҳо кор надорем. беҳтар буд ӯро ҷавоб медодед. боз ҳам шумо. саломи оғоро овардам. саломи ӯро намехоҳам. як бори дигар фикр кунад гуфт. ба замин дар баробари саховатмандӣ чизе намехоҳад. бародар, чанд маротиба гӯям, ин миллат фурӯхта намешавад. ба хайру саховат майл дошта бошад, рафта мактаб кушояд, беморхона созад, лекин аз номи худ, аз ҳисоби худ. муҳтарам сардор, ба мо чӣ халал мерасонад? пулро гирем, қарзи ҳукумат ҳам бошад, маълум дастгирамон мешавад. интихобот ҳам қариб омадааст. барои таблиғот ҳам пул лозим мешавад. шукр, барои таблиғотамон пуле ҳам лозим намешавад, аммо барои ин диёр лозим мешавад. ин оғоҳо ҳам ба гуфташон сармоя мегузоранд, яъне харидорӣ мекунанд. оғо ин суханро шунавад хафа мешавад. гӯш кунед, он чизе ки оғои шуморо ғамгин мекунад, мардуми инҷоро хурсанд мегардонад. дарди аслии шуморо хуб медонам. аз хурсандии ин мардум шумо ғамгин мешавед. гир сумкаи пуладро баро ва дигар инҷо қадам нагузор. бас будагиз, чанд бол шуд меоӣ? ин маротибаи охир буд. оғо ҳамчунин фикр дорад. маротибаи дигар вақте ки инҷо оям, ту дар курсӣ нестӣ. با اجازه شما. برا زود برا اجازت بود است. احمق بی‌حیا. فیفی درخواستم را اجرا کردی؟ بله سردار، تیاری خوب است. امر شما را انتظارم، بعد عمل میکنیم. آقا رئیس ناحیه پیشنهادتان را رد کرد. آخران آمدنت باشد گفت. به حرمتی کرد. شاید کبوتر تو از دست آمده را کردی. بگذار آخرینی خودش باشد. نوبت تو شد فیفی. رئیس امروز در کشادن کرسی حاضر می شود. مسئلهش را آنجا بین. اطاعت سردار. تو به این هم کارت را میدانی. باز دینداران کردن میگوین، لیکن قاتل در یک دو مسجد نمایان شود، بر ضد رئیس یک دو سخن گوید، کمی باورناک شود. برای انتخابات در پیش ایستاده سهم خواهد شد. حتی دیگر نقشه هم دارم. کار که تمام شد بعد گپ میزنیم. فکرش رو نکنید سردار. من پیشنهادی دارم. در جنازه سردار یک نمایش دیگری تشکیل میکنیم. گویا دموکراتیا شهید داد. خوب میشود.
بعد میتینگ ها می شود، مردم هم در حال آماده باشند و با همین نامزدی دیگر در انتخابات غالب می آید. نامزد آماده است، اسمش آسیم، یاردمچی خود رئیس. بعد این ناحیه باز در دستمان می شود. آنجا حضور یکدیگر فهمی بوده است، اما سخنهای خالی. اگر این دیار را بمبگذاری نکنیم دموکراسی پیش می رود و تناب دیار را از دست می دهیم. فهمیدی فیفی؟ چوپانها چوپانی خودشان را دانند. اجازت دهید رویم. به شما اجازت. مرحمت. شاید با خود همین رئیس صحبت کنم. یگید؟ بخیر است؟ چرا خاطر پریشانی؟ و چیز غمگینی؟ نه بیا یک جا چای نوشیم، صحبت میکنیم. سردارم، کدامی از دردم را به شما بگویم؟ بیاید از پگاه دلی شما را هم سیاه نکنم. با اجازت شما من از پی کارم میشوم. خدایا چی درد دارد، لیکن صبر کنیم معلوم می شود. چی میگویی؟ دهانت رو محکم کردم باز گوش میکنی که لقی. خوب شد که تیمور مرد و جانش از جاغی تو خلاص شد. این چیست؟ یا توبه این شیر ویران شده است. من تلفن میکنم، با دقت باش. التماس مرا با دقت گوش کنید. نفر ما را در خانه خودمون گروگان گرفته است. من آرامم، مهم شما آرام باشید. ما وقت نداریم. از شعبه کمک به سردار نجیب و سرکمیسر یگید خبر دهید. در خانه رعنا توپل هستیم. فهمیدم، حاضر به آنها میرسونم. شخصی که ما را گروگان گرفته است خیلی نام دارد. زودتر شتاب کنید. آرام باشید خانم، حاضر به آنها میرسونم. چی کار کرده ایستاده ای؟ نمیماند که 2 دقیقه پشتم رو گردانم. دهانت رو که شد؟ مرا گوش کنی، به سرم بلا شدی کو؟ یا خدایا، شد دست و پایت بسته باشد هم باز کارت رو میکنی. انا همین طور. وای شکمم. مرحمت. ببخشید محترم رئیس همینجا هستند؟ از اینجا رفتند. به افتتاح مرکز چی لازم بود؟ من سرکمیسر یگید گندوزالب میخواستم با رئیس صحبت کنم. انا جانشین رئیس، میتوانید از اون کس ببخشید ممکن است از شما یک چیز پرسم؟ آقای آسیم، این کس سرکمیسر یگید از شعبه امنیت. مرحمت، گوش میکنم. کدام مسئله؟ با رئیس 1-2 سوال داشتم.
آیا کسی رئیس را در روزهای آخر تهدید نکرده بود؟ چه خیل تهدید برادر؟ از کجا این گپ رو برآوردید؟ من یک سوال مقرری دادم. چرا اینقدر عصبی میشه؟ اینجا ناحیه آرامترین به حساب می رود. التماس بیهوده ناآرام نکنید اینجا را. ما به مراسم افتتاح می رویم. مراسم افتتاح در کجاست؟ 2 محله پایین‌تر. تشکر. سلامت باشید. سردارم، کار یهودی رو با آسانی از سر ساقط کردیم. شکر خدا میکنیم. اما تیار دیدن خوب است. آنها که به تنگ آمدند برای ترک دقت حتما نقشه دیگری خواهند کشید. از این مطمئنم. سردارم، با همه اینها چه خیل موفق شدن میتوانیم؟ پروا نکن. با جناب مدیر واخوردم. یکچند کارمند نو هم اومه آید. درا سردارم، پیام مخصوص با شما. حاجل است. چی شد سردار؟ خبری ناخوش؟ خیری رانوی ملکه رو گروگان گرفته. از زود میبرایم. چی؟ Sevda düştü içimize, her şey önce yüce vatan içindedir. Yüreğimizle sevdik, bileğimizle yendik, gücümüzü haktan aldık, kor ateşlerle yandık. تلفن تو در کجاست؟ در سمکه؟ کنی یک با پدر جانت زنگ زنیم ها؟ دخترم در کجای؟ چند روز شد کجا گم شدی؟ دادا جون تو رو یاد کردم. چنان یاد کردم که اگر بینم بغیات میکنم. لبای تو رو من میخورم. چرا تو با این خیری خوشروی کاری خطا کردی؟ او رو کشتن خواستی. البس آخیر اکنون عمرا را بوده است دادا جون. کدام خیری؟ تو مالکم نیستی. تو کیستی؟ چی شد؟ اینقدر زود فراموش کردی؟ کبوتر تو از من با آسانی خلاص نمیابی. برای مرا فروختن از جواب میدهی. به ملکه چی شد؟ او خوب است؟ آدم بر این گپ زن وگر نمیکشمت. الو پدر من خوبم. خواطر نشوید. اگر یک تاری مویش کم شود تو را میکشم. میکشی؟ تو کبوترک تنها حشرات و پشه میکشی. پول و شناسنامه را تیار کن. من دیرتر به تو زنگ میزنم. وگرنه دخترکت را کشته پارچه پارچه به نزد روان میکنم. فهمیدی احمق؟ این روزها کمی در تنگیم و پول عاجلا احتیاج دارم. PKK با سلاح فروش روس کار دارد. با راهی مخصوص دانستم. میگویم که من میان روی کرده همه را گیرم. در این کار پولی خوب است. با کلش کار مکن. خودش یک چند وقت در بینمان نمی شود. میلش بازوا میخوریم. تا بازدید. خب آقای فروخ بعد گپ میزنیم. آقای فروخ التماس یاری دهید. کبوتر چی شده است؟ مثل گربه‌ای که دومش را زیر کردن فریاد میزنی. خیری ملکه را ربوده است. خیری ملکه را ربوده است؟ بله. اگر این حادثه آوازه شود شرمنده دو عالم میشوم. خیری ملکه را ربوده است؟ به این مش بچه نگاه کن. التماس یاری کنید. مبادا به دخترم ضرری رساند. نمیخوام از قرابت شما بر این انسان محروم شوم. خواطر مشو.
آن احمق کاری کرده نمیتواند. آرام باش. اینجا بیا. دادا اینجا چی می شود؟ کورس میکشایم. ممکن تو طلبه شوی؟ می شوم. موسیقی هم هست؟ چرا نه پسرم؟ هست همش هست. بازی خلقی هست، خوشنویسی هست و غیره ها. چه صنعتی که داریم همش هست. بچه جونم تو خنک نخور. الو گوش میکنم. من برای اسلام و برای امارت زنگ میزنم. طبق دادگاه شورای شریعتی همون که به اسلام ضرر رسونده ای حکم قتلت برآمده است. تو مرا فهمیدی؟ برادر تو دیوانه ای چی؟ تو را برای الله میکشیم کافر احمق. تو معنای گپت را میفهمی؟ تو خود میدانی که حکم شخصی که دیگر را کافر میخواند چیست؟ گوش کن مرا. من اون نفرانی نیستم که از شما بهراسم. از شما هم ذره نمیترسم. خاموش است. همچون کافر میمیری. احمق. چی شد عزیزم؟ خاطرت نه یا دیوان افزای تلفن کرد. بیایید رفتیم. می رویم. آفرین خیلی زیبا بازی کردی. اول رفته در مسجد خودت رو نشان ده، بعد برای اجرای فرمان رو. پولم را میدهید آخر؟ میدهم. تو در دهانت زنجبیل مون تا بوی عرق نآید. دیگرش آسان. بعد حادثه به جای واخوری بیا، مسئله را حل میکنیم. این حادثه تو را مشهور میکند، به بالا بوده ها معقول میشود. کنی تو را یک بینم، شرمنده نکن. تو را بسیار تعریف کردم. پروا مکن. کشتن این احمق به من ذوق میبخشد. خوش آمدید. خوش باشد آقای آسیب. بخیر است سردار؟ چرا تابتون خیره؟ نفر زنگ زده کیم چی ها گفت نفهمیده. سردار فکر نکنید، در دنیا دیوانه کم نیست. پروا نکنید. بیایید کارمون رو بینیم. شاید پلیس رو دعوت کنیم. نه چی لازم، پلیس را با حالش گذارید. به این هم ناحیه را با یک عذاب تازه کردیم. اگر پلیس آید باز همه خراب میگردد. آخر اخبار عامه هم آماده است. یکی از شبکه‌های تلویزیونی پخشی زنده میکند. نخواد. چیزی با خیلی خرسند شدم. شنیدی عزیزم؟ تلویزیون برای پخش زنده تشریف آوردن. از این پس هم عملها دیده می شود. شنیدم. از سمی زنگی تلفن خواتیرم باز یکون واقعه نشود. بیاید گذاریم. مرحمت. بچه ها کانال را رعایت کنید. با دقت باشید. گاز این طرف. دوی شما اینجا مانید. دوی شما از پشت خانه گذارید. وای نجیب سردار، این از کجا دانست که ما اینجاییم؟ ممدو بیا آواز وارد میشویم. با دقت باش. مایل سردارم. یگید خبر دارد؟ نه سردارم. اول وضعیت رو فهمیم، بعد به یگید خبر میدهیم. ای انا اکنون تمام محشودی خیری. ای وای تبا. میدرویم. تو ببینید در درون چی گپ است. احمق‌ها شما زنگ زدید ها؟ لیکن شما چه زنگ میزنید؟ бо донистани калима ва вожаҳои зиёд суҳбати шумо шуниданӣ хоҳад буд.
воҷаномаи электронӣ аз тақдимоти маркази продюсерии ҳамсадо. барномаи электронии воҷанома бо 4 забон: тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва туркӣ. осон ва қулай барои тарҷумонҳо, муҳассилин ва кормандони корхонаву идораву муассисаҳо. бо истифодаи ин воҷанома, ки бештар аз 130 000 калима дорад, шумо калимаи заруриятонро дар 1 сония пайдо мекунед. барномаи электронии воҷаномаро шумо метавонед аз дилхоҳ мағозаи фурӯши дискҳо пурсон шавед. телефонҳо барои маълумот 907 59 28 28 907 79 28 28. якҷоя барои ғанӣ гардондани бунёди луғавӣ ва барои ҳамсадо будан кор хоҳем кард. ҳамсадо, ҳамсадои дили шумо. шояд кабутар занзида бошад, лекин ӯ намедонист ки инҷо ҳастем. чӣ гап шуда? ту кани ту инҷо биё. малика, кани хез. роҳ гард. малика, роҳ гард гуфтам. зудтар. наздик нашавед. сардор боди кал бош. наздик нашавед, ман метарсам. аз тарс ягон кор мекунам. ба худо бо як тир мағзи сари раъноро пош медиҳам. хайри, раъноро сар деба ту мегӯям. ором бош хайри, илтимос девонагӣ накун. биё ба хуши масъаларо ҳал кунем. муҳтарам сокинони ноҳия, барои ифтитоҳи марказ ҳамаатонро хушомадед мегӯем. имрӯз барои шумо боз як кори хайр. дар ин ҷо ягон чизи шубҳаовар нест? дар охир лоиҳае ки чанд вақт аз паяш будем барои хизмати шумо омода шуд. бовар кунед, хело дар ҳаяҷонам, гуфта наметавонам. ин марказ барои ҷавонон сохта шудааст. боварӣ дорам ки ин оғоз барои муттаҳидшавӣ нақш хоҳад бозид. ин инсонро ба ҳаяҷон меорад. ин ҷо маркази илму дониш аст ва баҳри хизмат омода шудааст. лабай дӯстам. ҷураҷон, дар назди хонаи раъно ҳастем. хайри духтарҳоро гаравгон гирифтааст. чӣ? фаҳмидам дӯстам, зуд меоям. иншоллоҳ дар якҷоягӣ бисёр корҳоро анҷом хоҳем дод. санъаткорону мухбирон бо мардум суҳбат карда таблиғоти пешравиҳоро мекунанд. хаткунандаҳои марказ саҳми худашонро мегузоранд. аз ҳама муҳимаш маънои аслии ватан ва демократияро хоҳанд фаҳмид. ноҳияи мо аз ҳама орому обод аст, ободтар хоҳад шуд. хайри, ин амалат хуб нест. беҳтараш таслим шав. таслим шавам зиндон мекунед. фикр мекунед ки онҷо зинда мемонам? дар дарун онҳо, дар берун шумо. мо ба ту гуфтем ки чунин хоинӣ кунӣ. мо гуфтем ки худатро фурӯшӣ. як дақиқа мемду. ман дигар дар инҷо зиндагӣ карда наметавонам. ба хориҷа мегурезам. фикр мекунӣ дар хориҷа полис нест? туро дастгир карда равон мекунанд. агар хоҳишҳоямро иҷро накунед мепаронам ӯро. мепаронам. бе ин ҳам ин роҳ ҳам шабҳарашро чашми дидан ист хайри, ором шав. ба ҳама муборак шавад. раис, мумкин аст як расм гирем? муҳтарам раис. раис! раис! شوهرم فرخ پسرم رئیس پسرم رئیس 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 خدایا راه دهد یک طرف ایستد. ایستا میگویم، ایستا قاتلی ابله، ایستا. یاری تجلی رو چک زنید. یاری تجلی رو چک زنید. را سوزاندم خائن ها رسیل ها.
نزدیک نشوید به خدا میپرونم. او را پرونده چیزی را از دست نمیدهم. به این هم محو شدم. خیری آرام باش. میم دوتا هم عقیب کرد. گفتم که محو شدم. با من کمی پول دهید خارج روان دیگر مرا نمیبینید. ایستا تاکسی برادر چی خیلی احوالت خوب حاضر نشوید. من پلیس هستم. با تو چی شد؟ پلیس هستم. با شما یاری دهم. کجا گریخت؟ به این طرف گریخت. هیچ نمیفهمم. احوالت خوب است؟ خوبم آرام باشد. به من کمک کنید. یاری تجلی را دعوت کنید. کم پیشتر در اینجا جنایت رخ داد. در همایش کشاده شوی مرکز آموزشی رئیس ناحیه ابراهیم و پسر 6 سالش قربان شدند. جنایت از طرف ریشدار به وقوع آمد که نشانه از گروه دینداران است. گفته می شود که جنایتکار وقتی پراندن تصویر گرفته است. بعد لحظه متخصصان تحلیل می کنند، زیرا این موضوع مهم بوده. عمل دینداران بودنش را اثبات می کنند. آنها را که کشت؟ برای افشا کردن این سر باید با تو باوری داشته باشم. اما هستی یا نیستی؟ میدانم که دلت میسوزد. قاتلان را میخواهی یابی. در خیالت آنها را چندین بار کشته ای. بگو با ما هستی؟ در کجا وا میخوریم؟ نصف شب به توقفگاه تقسیم بیا. تنها. حامیان فیلم در مرکز پرودوسری همصدا از ترکی به تاجیکی گردانیده شد. کارگردان و محرر غیور اشوری رستگان، مهندس ثبت آواز و تنظیم لطیف زوربیک، ترجمان الهام ظهوریان، راهبر گروه ایجادی فرهاد صفا، پرودوسر کاملجان صفا. به نقش‌ها آواز دادند فیروز تومن، آرتق قادر، ناظم ملیک، ملاحت بانو، نسای محمد جان، سلطان مراد بابا مراد، شهرت رحمت الله، دولت عبیدالله، نظیرمد موسی و دلربا بانو، صلاح الدین شکرو، زهرا بانو، فرقت، مهر نسا، خوشنود و دیگران.